زیارت عاشورا اول به چی شروع شد؟ به تکبیره الله اکبر، صد تا تکبیر تو نماز من. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي نبر قلوبنا بشعاب أنوار المحبة العلوية وجعلنا من المتمسكين بولاية المرتزبية الذي فرض الله مودته على العربية والعجمية. الصلاة والسلام على مبلغ الرسالات الإلهية أبي القاسم محمد صلى الله عليه وآله قرشی. ما دو قسم وحی داریم، خوب دقت بفرمایید. قرآن مجید شخصیات آسمانی و الهی انبیا رو وقتی میخواد توصیف کنه، اون حیث بشری و جنبه های ملکی اون ذوات مقدسه رو با احتساب حیثیت بشری و ملکی در تعریف وحی تحت پوشش قل انما انا بشر مثلكم یوها الیه تعریف میکنه. انبیا بشری هستن مثل من و شما، ولیکن یوها الیه به من وحی میشه، به شما وحی نمیشه. اساسا در قرآن مراتب وحی در آیات متعدده ای تبیین شده. یک، وحی به زمین، قرآن اذا زلزلت الارض زلزالها و اخرجت الارض اثقالها و قال الانسان ما لها، تا میرسه به این آیه، به ان ربک اوحا لها. وحی به زمین. یک پله از وحی. در قصه قارون فخسفنا بهی و به داره، وحی میکنه به زمین، بگیر قارون رو، میگیره. قسم اول. دو، وحی به حیوانات، اینم تو قرآن هست. اوها ربک الی النحل ان اتخذی من الجبال بیوتا. به حیواناتم وحی میشه، وحی به زنبور عسل. اینم قسم دوم.
سوم وحی به انسانی که در دایره نبوت و رسالت نیست، آدم عادی معمولی، ننه حضرت موسی علی نبینا و آله و علیه السلام که پیغمبر که نبود، بود ننه حضرت موسی بود یا نبود؟ نبود. قرآن در سوره قصص می فرماید و اوحینا الی ام موسی ان ارضعیه فاذا خفت علیه فالقیه فی الیم ولا تخافی ولا تحزنی انا ردوه الیک و جاعلوه من المرسلین. ما به مادر موسی وحی فرستادیم. اینم یه قسم. وقت جالب میدونید چیه؟ این عمری ها و بکری ها وحی به ننه موسی رو قبول دارن. اگر بگیم که برای امیرالمومنین جبرئیل یا برای حضرت صدیقه طاهره نازل شده در فاصله اون 40 روز بعد شهادت پیغمبر، جبرئیل بر حضرت صدیقه اطهر وارد شد و گفت اون چرا که از ابتدای آفرینش تا منتها الیه نظام آفرینش و جبرئیل در گوش حق نیوش حضرت صدیقه طاهره سروده است و حضرت صدیقه اون چرا که از جبرئیل تلقی کرده رو املا فرموده بر امیر المؤمنین که شده مصحف حضرت صدیقه طاهره. و این عمری ناجنس میگه آقا مگه جبرئیل بر فاطمه نازل شده؟ دبه در میاده. یعنی ننه موسی از فاطمه زهرا بالاتره؟ خواستی جوابشو بدی؟ جواب اوحینا الی ام موسی ان ارضعیه، به ننه موسی وحی فرستادیم بچه تو بگیر در آغوش. اینم یه قسم. مرحله بعدی وحی خاص غیر از اون مراتب قبلیه که این مختص انسانهای برگزیده مستفین. قرآن و انهم عندنا لمن المستفین الاخیار. وحی یعنی چه؟ خب گوش کنید، وحی در فارسی معنا کردن در لغت کلام مرموز. اینکه میگم کلام لازم نیست حتما تو وادی الفاظ باشه ها. کلام، کلمه از چی تشکیل میشه؟ از لفظ. اینکه در لغت وحی و تعبیر کردن، بعضی ها تعریفش کردن به کلام مرموز، یعنی معنایی رو شما رمزی به مخاطبت بفهمونی، اینو میگن وحی لغویش. مثلا جبرئیل وقتی آیات رو بر پیغمبر میخون، قرآن بخون، میگه لا تعجل بالقرآن. لا تعجل یعنی چه؟ جبرئیل تو سر آیه رو میخواست بخونه، پیغمبر تا یه آره میخون، پیغمبر جلو جلو نرو. معلوم میشه که گوشاتونو باز کنید ها. معلوم میشه از این که پیغمبر جبرئیل که آیه رو میخواست بخونه، پیغمبر عجله میکرد جلو جلو میخوند. معلوم میشد یک نوع ارتباط بیواسطه بین خدا و این پیغمبر عظیم الشان هست که جبرئیل اونجا میچاد بخواد حد وسط باشه که بخواد بیاد برای پیغمبر آیه بیاره. این پیغمبر شماست. این جبرئیل با این ویژگی چاکر کبسه امیر المؤمنین ما می باشد، نه اون جبرئیلی که تو کتاب عمریا و بکریا و ما توصیفش کردن. خب قل انما انا بشر مثلكم یوها الی. اون وقت در مقام وحی به پیغمبر باز دو مرحله داریم، یک وحی خاص که لفظ و معنا و بطن و بطن بطن و ظاهر و باطن و باز اون تا اون 70 پشت بطن و اون 700 بطن معنا
به گستره نظام آفرینش تو معنا تو قالب الفاظ مخصوصه ریخته میشه، این لفظ بر قلب قدیس پیغمبر القا میشه، از لسان پیغمبر آیات ارائه میشه به بشر. یه قسم که ازش تعبیر میکنن به وحی خاص الخاص، این مخصوص پیغمبر اسلامه. بلا برام مثل موسی و عیسی این مرحله نیست، برای حضرت موسی و حضرت عیسی از عالم بالا انجیل و تورات مکتوب نازل شده است، نسخه بوده از عالم بالا، پاره نوشته ای رو می آوردن خدمت حضرت عیسی و حضرت موسی به عنوان تورات به انجیل تقدیمش می کردن. اینا رو برو بر مردم بگو، پیغمبر شما اون کسی است که سینه مقدس او لوح خدایی می باشه. موسی و عیسی از رو باید بخونن، پاره نوشته بید. و کتبنا له فی الالواح، قرآن خودش داره می. خب این وحی خاص الخاص که ازش ما تعبیر میکنیم به قرآن مجید، قرآن کریم. خوب گوشاتون رو باز کنید، قرآن در سوره واقعه میفرماید فلا اقسم به مواقع النجوم و انه لقسم لو تعلمون عظیم انه لقرآن کریم فی کتاب مکنون لا یمسه الا المطهرون. قسم به موقعیت ستاره ها، که این قسم خوردن قسم بزرگی. اگه بفهمی، پرسید از امام علیه السلام مواقع نجوم کجاست که خدا به اونجا قسم میخوره؟ فرمود مواقع نجوم قبور ما اهل بیت میباشد. خدا به اون تک لحدی که جسد طیب و طاهر و بدن زکی حسین رو در آغوش گرفته، به اون تیک زمین، اون حفره‌ای که جسد حسین رو در آغوش گرفته قسم میخوره که بگه این قرآن کریمه. یعنی چی؟ امام زمان شما عرض می‌دارد السلام کنت للرسول ولدا، به امام حسین میگه کنت للرسول ولدا وللاسلام ازدا وللقرآن سندا. ازا حسین ما سند قرآن ما می باشد. این کار برای ما داریم در مکتب تشیع. قرآن شیعه ها ممهور به مهر تصدیق امام معصوم ماست، سنیه اینه ندارن. اینه که یه امتیازات ماست. با قول فارسی خودمون مهر استانداردشو امام صادق باید بزنه، امیر المومنین باید بزنه. این قرآن پشتوانه است. پشتوانه این قرآن مقام مطلقه معصومه. ازا در زیارت ناهیه میگه ولی القرآن سندا. حسین جان تو سند قرآنی، قرآن به تو تکیه میده نه تو به قرآن. اشتباه نشه. حدیث در تفسیر برهان علامه سید هاشم بهرانیه، ما اوائل جلد یک تفسیر برهان از خاتم الانبیا، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم علي خير من القرآن لأنه مترجم له. علي بهتر از قرآن است. پیغمبرش مرد. چون قرآن بی علی کاربری نداره.
هدایتگر نیست. قرآن به زمیمه این ذوات مقدسه. این وحی خاص به ارتباط ویژه و مخصوصی که مختص پیغمبر و حضرت حق تبارک و تعالی است بر قلب قدیس پیغمبر نازل شده. غیر از این دیگه وحی نداریم. چرا؟ یک وحی عام داریم. گوشتون رو باز کنید که مستقیماً خود خدا بی‌واسطه، خدای تبارک و تعالی سکاندار حرکت و سکون پیغمبر است در تمامی آنات زندگی پیغمبر. عباد مکرمون لا یسبقونه بالقول و هم به امره یعملون. لذا تمام حرکات و سکنات، گفتار، کردار، اشاره، هر نوع حرکتی از وجود مقدس پیغمبر تراوش میکنه به وحی عام خدا، هدایت خدا کنترل میشه. لذا یک آن پیغمبر غفلت نداره. یک آن تایم در زندگی 63 ساله پیغمبر تو این عالم دنیای شما یک فقره سهم ندارد. این پیغمبر با این ویژگی، اون وحی خاصش، اینم وحی عامش، اون وقت در کنار اونچه که خدا بر پیغمبرش نازل میکنه، این 6600 خورده ای آیه به عنوان قرآن کریم، قرآن مجید بر قلب قدیس پیغمبر نازل شده، محفوظ، مشخص، تمام مسلمان لذا قرآن تو خونه بنده و خونه شما و خونه اون عمری که در تایبات و تربت جان زندگی میکنه هم یکیه، فرقی نمیکنه. همون قرآنی که تو مسجد النبیه، تو مسجد الحرامه، تو حسینیه بنده و شما هست، بی کم و کاس. اما آیا تمام اون چه که خدا به این پیغمبر تعلیم داده منحصر به همین 6000 خورده ای آیه است؟ خیر، خود قرآن در سوره بقره میفرماید الذين يؤمنون بما انزل اليك وبالاخره هم يوقنون. ما انزل دایرش خیلی بازه. بر پیغمبر کانالای مختلفه علمی دارد، مثل کانالای تلویزیونی. الان فرض کنید 30 تا 40 تا کانال تلویزیون داخلی مثلا میگیره، هر یک کانالی یه برنامه مخصوصی داره. برای پیغمبر اون شعبه علمی که کسب علم میکنه، پیغمبر معصوم از مرکز علم ذات اقدس حق تبارک و تعالی، یک کانال نیست که قرآن باشه. لذا شما پیغمبر رو با اون شخصیت جامع و محیطش باید به عموم ایمان بیاری، نه فقط پیغمبر بگی هرچی تو قرآنش رو من قبول دارن. لذا وقتی پیغمبر از دو لب مبارکش چه قرآن بخواند میشه وحی یوها، چه حرف معمولی بزنه. لذا پیش منی که پیغمبر رو با این خطکش دقیق شناسایی کرده باشم، وقتی پیغمبر میگه حسین منی و انا من حسین، این جمله به اعتبار این جمله حسین منی و انا من حسین مثل اعتبار سوره قل هو الله احد هیچ فرقی پیش من نداره. اگه گفتم قل هو الله احد پیغمبر رو به عنوان قرآن پیغمبر قبول دارم ولی حدیث حسین منیش قبول ندارم، ای به درد کار من نمیخوره، فقط قرآن برام بخون، به نص قرآن کافری، به نص قرآن کافری. آه برای من حدیث نخون، قرآن اگه تو قرآن باشه قبولش دارم، غیر قرآن نمیپذیره، به نص قرآن کافری. درست شد. اون وقت حدیث 15 قسمه. یک، احادیث قدسی. دو، احادیث نبوی. سه، احادیث علوی. چهار، احادیث فاطمی. تا برسه به احادیث مهدوی میشه 15 قسم.
کنار قرآن حدیث قدسی داریم. یه قانون، یه برنامه، یه خدا با پیغمبرانش، غیر از اونچه که در تورات برای حضرت موسی کتبنا له فی الالواح یا اونچه که بر حضرت عیسی در انجیلش مکتوب کرده، یه سلسله مطالب خدای تعالی بر پیغمبرانش گفته که مثلا مرحوم شیخ حر آملی رضوان الله علیه صاحب کتاب وسائل یک کتابی دارد الجواهر السنیه فی احادیث القدسیه، این بابی در احادیث مرحوم علامه مجلسی در بهار شریف آورده روایات شد، احادیث قدسی. حدیث قدسی یعنی چه؟ یعنی فرق حدیث قدسی با قرآن اینجوری علما معنا کردن، قرآن وحی است، به وحی خاص لفظ و معنا از بالا مستقیم به پیغمبر تعلیم میشه، پیغمبر در انتخاب لفظ نقشی نداره، یعنی جمله قل هو الله احد رو خدا فرموده، پیغمبرم به نقل قول از خدا میگه قل هو الله احد. حدیث قدسی چجوریه؟ معنا رو خدا بر قلب پیغمبر نازل میکنه، گزینش و استخدام لفظ یا به قول فارسی خودمون معنا رو تو قالب لفظ در آوردن کار پیغمبره، اینو میگن حدیث قدسی. در نزول وحی سلسله تشریفات خاصی است، مثلا در روایات ببینید سوره حمد و آیت الکرسی و آیه شهد الله و آیت الملک، این چند تا آیه رو وقتی خدا خواست نازل بکنه بر قلب پیغمبر روایات داره 70,000 قبیل ملک، هر قبیلی 70,000 تاست، اسکورت میکردن این آیات رو که اینا در دسترس فهم ما و از مدارک ما دور، ما نمیتونیم خیلی درکش بکنیم، نقل حدیثش فقط باید کرد. اون وقت در زمره احادیث قدسیه تو روایات ما در متون زیارات دو تا دونه زیارت ما داریم که تعریف شده به عنوان حدیث قدسی، یکی زیارت ششم امیر المؤمنین سلام الله علیه و یکی زیارت عاشورای حسین علیه السلام می باشد. امام حسین در روز عاشورا چند قسم زیارت داره، اشکال مختلف. اون چی که به عنوان زیارت عاشورای معروفه همینی که متداوله، راوی که از امام نقل میکنه زیارت عاشورا مثل زیارت وارث نیست، مثل زیارت مطلقه اول نیست، زیارت عاشورا رو امام که نقل میکنه میگه وجد تو هازه زیاره به هازه زمان ان ابی ان ابی ان اب ان آبائه، یا تو باید اینجوری ان ام وجد تو هازه زیاره به هازه زمان ان ابی ان ابیه علی ابن الحسین ان ابیه الحسین ان اخیه الحسن ان ابیه امیر المؤمنین ان رسول الله عن جبرئیل عن اللوح عن القلم عن الله تبارک و تعالی، که خدا فرموده بگو السلام علیک یا ابا عبدالله. لذا زیارت عاشورا حدیث قدسی می باشد. من تو فوائدش، تو آثار کثیر البرکاتش اونا فعلا کار ندارم، همین که این متن زیارت رو اگر کسی به نگاه دقی علمی ببره زیر ذره بین دقت با ابزار کارهای علمی مسلط بر معارف و روایات بشه، وجدان میکنه این یه دونه زیارت با همه متون زیارات ائمه هدا متفاوته، لفظش، متنش، معناش، پیامش. من یه جمله شو کار دارم که یکی دو سه شبه میخوام حول همین بحث کنم. زیارت عاشورا، اون وقت در زیارت عاشورا اول زیارت از امیر المومنین باید انجام بدی، بعد
یه سلامی به قبر مقدس امام حسین دوباره میدی، بعد یک لعن اکید بر قتله بکن، بعد دو رکعت نماز اول بخون، بعد از دو رکعت نماز 100 مرتبه تکبیر بگو، بعد 100 مرتبه تکبیر حالا رو کن به حسین بگو السلام علیک یا ابا عبدالله، عاشورا رو شروع کن. مخارج سوال بنده اینه، بقیه بحثشم برای فردا شب، خسته نشی. نماز شما با چی شروع میشه؟ ها؟ به تکبیرتون احرام. اون وقت نماز اگر 2 رکعت باشه مشتمل بر 2 رکعت. رکعت و فقها وقتی تعریف میکنن میگه ابتداء رکعت قیامه، منتها الیه 1 رکعت میشه اکمال سجدتین. گوشت به منه یا نه؟ الله اکبر، نماز شروع میشه به حمد و سوره و رکوع و در سجده دوم. حالا بین فقها اختلافی که آیا به مجردی که در سجده دوم سر اومد بالا پیشانی رکعت تمامه، بعضی فقها میگن نباید رفع رأس از رکعت باشه سر باشه، اختلافش کار ندارم من. اونی که درسته 1 رکعت کامل اولش از قیام شروع میشه، منتقلش به چی ختم میشه؟ به سجده، 1 رکعت کامل، درست شد. حالا زیارت عاشورا اول به چی شروع شد؟ به تکبیره الله اکبر، 100 تا تکبیر. تو نماز معمولی 1 تکبیر، در زیارت عاشورا 100 تکبیر، که خود وجه تکبیر اگر بخوای باید روضة المتقین مرحوم ملا محمد تقی مجلسی مطالعه کنی که چرا در ابواب زیارات ائمه هدا به شما در بعد مثلا در زیارت جامعه میگه 100 تا تکبیر، بعد بگو السلام علیکم، یا وجه تکبیر چی چیه؟ در زیارت عاشورا چی مگه میخواد به تو نشون بده؟ در عاشورا که میگه اول 100 بار بگو الله اکبر، معلوم میشه بناست جمال حسین، اونم تو هیئت عاشورا نشون داده بشه برای چشم بینا. بذار اول برات میگه 100 مرتبه بگو الله اکبر الله اکبر الله اکبر، که در مشاهده جلال و جمال حضرت حسین که جلال خدا و کمال خداست، که دیشب بهت گفتم در دعای سحر امام باقر فرمود تمام دعای سحر مرمزون در شرح مناقب مقامات جده ما حضرت صدیقه اطهره کتره نگفتم. 100 تا تکبیر، اون وقت وارد زیارت عاشورا میشی، اون وقت عاشورا ختم میشه به سجده زیارت عاشورا. حالا رفتی به سجده، دعا تو زیارت عاشورا خودش بحث داره. دعا امشب برید فردا جووناتون به خصوص متن زیارت عاشورا رو ببرید زیر ذره‌بین دقت، دعاهای زیارت عاشورا رو ملاحظه کنه چه چیزایی گفته. لعن در زیارت عاشورا، سلام در زیارت عاشورا، تبیین مصیبت اهل بیت، اون وقت دست گذاشتن بالا 10 تا از مهره های هسته های مرکزی قتله حسین. اسم لعن الله شمرا عمر ابن سعد شمرن، بعد دوباره ببره اون هسته های، این هسته های مرکزی رو تو قالب مخصوص. اللهم خص انت اول ظالم باللعن مني وابدا به اولا ثم لعن الثانية والثالثة والرابع، اللهم لعن يزيد خامسا تبت ياد بدريشه. بقول ما طلبها از انو لم، برهان انی و لمی، از معلول به علت. گاهی شما رو معلول رو بگیر علت رو شناسایی کن، گاهی عکسشه، از علت به معلول. اونجا که بحث تبلاس، از علت به معلول.
اونجا که بحث تبراس از معلول به علت یادت میده زیارت عاشورای حسین، چجور شناسایی کنه که عاشورا رو با سقیفه مرتبطش بکنه؟ فنی قابل اثبات. وقتی میگه اللهم لعن یزید خامسا، رابع به گفتن یزید پنجمی، رابع تفسیر شد، یعنی معاویه چهارمی. ندیدی میگه القرآن، بعضی گفتن القرآن یفسر بعضه بعضا، تو زیارت عاشوران بعضه یفسر و بعضا، که میگم حدیث قدسیه اصلا فرمولش، کاربریش، مدلش، بافتش، سیاقش، محتواش، مضمونش، شاکله زیارت با همه زیاراتی که از ائمه خدا رسیده متفاوت. داد میزنه، دو فریاد میزنه، این کلام کلام خدا میباشه. وقت اینو اهل بیت تریاق کردند و دوا کردند برا همه دردای بیدرمونتون. بچه شیعه ها مداومت بکنید به زیارت عاشورا، برنامه ممتد و مداوم سلف صالح از اعلام از فقها شیعه اسلامی بوده. بخونید زندگی علی. شیخ مرتضی انصاری به مقام خاتم الفقهایی نرسید الا به مداومت به زیارت عاشورا بر حسین سلام الله علیه. دنیا میخوای عاشورا، آخرت میخوای عاشورا، خود موسی میخوای عاشورا. عرضم تمام. بعد از این که اللهم خصه تموم میشه، حالا میگه برو سجده. من به یک کلمش کار دارم. خب سجده نماز معمولی چی میگی؟ سبحان ربی الاعلا و بحمده. اقسام سجده در فقه اسلام راضی بفرمایید. سجده نواجب نماز و سجده ضعف که گاهی وقتا ضعف میکنی در نماز، سجده ضعف به عنوان علاج نماز، و سجده شکر و سجده های مختلف، هم هیئتش و هم کیفیت سجده فراوون تو روایات بیان شده. وقت تو زیارت عاشورا وقتی سجده به جا میاری، اون مفاد اون جملات خیلی توش حرف داره. اللهم لك الحمد حمد الشاکرین. یه فرقی اینجا بگم عرضم تموم شد. تو زیارت، تو سجده نماز میگی سبحان ربی الاعلا و حمد رفع آخر تو فرمولش، اما تو زیارت عاشورا در سجده عاشورا حمد میاد جلو. میدونی یعنی چی؟ اللهم لك الحمد حمد الشاکرین لك علی مصابهم. چرا نگفته اللهم لك الحمد حمد الساجدین، حمد المادهین، حمد الحامدین، حمد الذاکرین؟ چرا نگفته اینا رو؟ چه خصوصیت داره؟ از ماده شکره استفاده کرده. اللهم لك الحمد حمد الشاکرین لك مصابهم. یعنی چه؟ خدایا من حمدم نه حمد معمولی یا عادی، یا حمد کسی که شکر تو به جا میاره. میگه حسین روز عاشورا امام حسین چه حالتی داره؟ میگه زائر حسین، حسین در حالی که قلم قلم رو زمین کربلا افتاده داره زیارتشون. حسینی که تشنه است، حسینی که 1950 زخم بر او وارد شده. این حسین حالا که داری زیارتش کردی، بیا بر اون زخم هایی که بر پیکرش وارد شده، بر اون آثار و صدماتی که بر بدن مقدسش، به اون شکنجه های روحی که همش در یک کلمه مصاب الحسین تعبیه شده، حالا آی زائر حسین صورت تو بذار رو خاک مقابل خدا، بگو خدایا شکر تو بر مصائب حسین. یعنی چه؟ یعنی چه؟ اگه بخوای بفهمی باید بری کربلا
مقتل رو با دقت ملاحظه کن، میگه حسین وقتی از بالای مرکب داشت سقوط به زمین میکرد، عبارات مقاتل این سقط الحسین و انفرسهی علا وجه علا خده الایمن، حسین شما وقتی از بالای مرکب به زمین اومد، نوشتن گونه راستش رو آورد رو خاک. چی گفت؟ چی گفت؟ الهی رزن به قضائک، رزن تسلیمن لامرک لا معبود سواک، فاغز یا قیازل مستقیسین. اگه خود اون حسین علا خده الایمن صورت رو خاک میگذاره، حمد خدا، اعلان رضایت، تسلیم بودن مقابل این پروردگار نشون میده من زائرم باید از همونجا درس بگیرم. زا خواهرشم روز یازدهم اومد کنار گودال، گشت و گشت تا بدن رو پیدا کنه، یا ابا عبدالله. بدن رو پیدا کنه. خب شما میدونی روز عاشورا این فاصله، حد فاصله بین خیمه ها تا گودالو زینب کبرا خیلی طی کرده، رایی نیست که به خود گم کنه. گفتن روز عاشورا هر جا حسین میدوید، زینب کبرا سایه به سایه دنبال برادرش. این همه اومده تا گودال از بعد از ظهر عاشورا تا فردا ظهر روز یازدهم، مقاتل اینجور نوشتن فوجدته مکبوبا علی وجه الشریف. وجده عرب در جایی به کار میبره که آدم دنبال یه چیزی بگرده وقت بذاره تو پیداش کنه. وجده از این عبارت معلوم میشه این بار آخر روز یازدهم زینب کبرا بدن حسین رو گم کرده. بعد گم کردن و پیدا کردن وجده به کار برده شده. اینجور بعضی نوشتن میدونید چرا راه رو گم کرده؟ آخه از بس بالای بدن حسین شمشیر شکسته، نیزه شکسته، اونقدر بر بالای بدن حسین سنگن باجده شده بود. بدن حسین دیر حالا همه سنگ و شمشیر شکسته و خنجر شکسته و نیزه شکسته، پیدا کرد زینب امیر المؤمنین بدن عزیز برادرش. یا ابا عبدالله، اگه حال داری برای امام حسین با زمزمه با نشاط سرخه بزنی گریه کنی، اینجا یه ذره من ورق رو باز کنم برات، مقتل تو بسوزی تو خونه. اگه حالم نداری هم اینجا تمومش کنم. یا ابا عبدالله، بدن رو پیدا کرد، نوشتن سه تا کار کرد دختر امیر المؤمنین. اول کاری که کرد بدن حسین رو برگردون به پا. ای وا، دست برد زیر اون بدن پاره پاره. یا ابا عبدالله، بابا دختر امیر المؤمنین صدیقه صغراست، عالمه غیر معلم است، تمام حرکات و سکنات زینب و حسین اداره میکنه. بمیرم برا دختر، با
بدن رو به پشت برگردون یا ابا عبدالله. نوشتن سه تا عمل از زینب کبرا نشون داده شد. اول کاری که کرد دست برد زیر اون بدن، به تنهایی بدن حسین رو یک تنه بلندش کرد. بابا مگه میتونه یه زن بدن مرده یه مردی رو که سنگین میشه بلند کنه؟ میفهمی معلاش چیه؟ آخه این بدن زیر سم اسب ها رفته، استخوان همه خرد شده. رحمت خدا بر این ناله ها. حسین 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 بدن رو دست بلند کرد، اول با خدا حرف زده، دیدن دختر امیر المؤمنین، عرض داشت خدایا این قربانی رو از آل محمد قبول کن. اول با خدا حرف زده، تقبل من هذا المسجل قلیل. عمل دوم بعد از این که با خدا حرف زده، روشو کرد به جانب مدینه. بعضی بزرگان میگن نه، پیغمبر کنار گودال بود دیده. لا اله الا الله. بل کار دومش خطاب کرد به رسول خدا، یا رسول الله آزا حسینان بالعرام مقطع الاعظام مسلوب العمامت والردام محزوز الرأس من القفا. این کجده فتاده به هامون حسین توست، حسین توست. بین سید دست و پا زده در خون حسین توست، حسین توست. عمل سوم چیه؟ گفتم و عرضم تمام. کار سومم بگم التماس دعا، دیدن ای دستاشو به هم میزن، ای صدا میزن، انت اخی انت ابن والدی. دیدم از هنجر تو خون خدا می جوشد، خم شدم هنجر پر خون تو را بوسیدم. بسم جل عظیم العظم العز الجل الاکرم، به حق الحسین الوجیه و جده و ابیه و امه و اخیه، استجب دعواتنا یا الله.